شما خودتان می‌بینید چه رقم مشکل است. سرک همیشه که یک باران میشه همیشه نمی حالت. توجه کسری منطقه نکردن. حالا مردم کلش در خانه بند است. او در خانه رفته این سرک‌ها او پر است. این رقم مشکلات است. کار اساسی هیچ صورت نگرفته. وقت زمانای بیشتر یعنی هر باری که باران میباره شما با این مشکل مواجهید؟ یعنی هر باری که باران میشه این رقم حالت است. حالا هنوز خوب است. تا به آخر سرک نمی رقم وضعیت خراب است. کوچه ها بند است، جوها بند است. شاروالی چه توجه خاص نکرده این طرف که این طرف بیان جور کنن ببینن. می‌بینید خودتان که مثل یک دریا واری است. مردم دکاندار دکان خود بند مونده، خانواده فقط موتر است، سیاره است، زن است، پیر است، جوان به این مشکلات همیشه شده. اشتکاف اصلا این روز مکتب رفتن نتونستن در این دو روز که بارندگی اشتکاف از دوباره خانه فرستن. بسیار زیاد تشکر. خواهش توجه هیچ کس نکرده. هر وقتی که گفتیم به حساب باید از نگاه شاروالی همین راه باید از منبعش پیدا کنن که یورا باید اگه دوچه از مگر بند است. اینو اگر زورمندان بند کرده باید واسه به خاطر که مشکل مکان میگه نه مثلا تو دیگه سیاست این رفت ما دارن کلی با مشکل ما باز کنن همین کسی بس کاش که صرف بارون او کاف باشه این گندی است که میکروبی سه اگر در جان انسان هم کالج به نماز هم به حساب وجودش هم نقص میکنه. به حساب وجود هم کفار مدیره دیدم یعنی ساتری میکنه و خونه بون که چی رفت همیشه مگر اونا کلش برای مشکل مواجه میشه. دیگه باید از هر نگاه از هر طریق که میشه باید توجه چی شود. اینا کسایی که موتور داره خب موتور تیر میشه خیر شاسر اشتکار کارگرای مکتب کنترل شاسرا با بسیار مشکل مواجه هستند. تا خودم دکان ما بند است. همین تا دنیا پنجش یک کسی میره اتومبیل کنه نیجا میاد کسی. این منطقه دقیقاً کدام جا است؟ این چوری انکوریس کوچه اول است. یعنی میگم اون چند سال شما یک سال اینجا بودید با این یک سال تا یک سال ما میگن این مشکلات است. هیچ کس هر وقت باران هر بشه وقت این ماز باران اگر شب باران شد تو نمی جواز است که مقصد بسیار مشکل برای کل گیم شهر کابل است. بله تشکر بسیار.